من دروغ نمیگم، دارم حقیقت رو میگم. قسم میخورم خود خانم منو با ماشین بزرگش آورد اینجا. حتی اگه میخوای برو از روستاییام بپرس. دیگه چه نیازی به پرسیدن هست؟ من برای تدریس خصوصی اومدم، پس درسمو میدم و میرم. ها؟ لااقل اینطوری ذاتت برای این خونواده فاش نمیشه. یه جوری حرف میزنی انگار دزدی راهزنی چیزی هم. مگه ذاتم چه جوریه که بخواد فاش بشه ها؟ مگه من چیم؟ راستش برای دیدن حقیقت ذاتت همچین جادویی هم نیاز نیست. و باید بگم وقتی این بیچاره‌ها رو میبینم که بهت اعتماد کردن چقدر دلم به حالشون میسوزه. فراز، چرا وقتی منو میبینی انقدر ناراحت میشی؟ حسین ها مگه عقلم پر زده؟ کی آخه از دیدن بدبختی خودش خوشحال میشه؟ من هنوز اونقدر عقل از سرم نپریده. این دلم چیز عجیبیه. آدم تو عشق جوری مجنون میشه